برای خلق حماسه اقتصادی هموار بکنه. من مدیون هستم اگر این نکته نگم. آقای دکتر عادت دارن، چون ما توی انتخابات مجلس شورای اسلامی هم اینجا شاهد و ناظر بودیم، عادت دارن توی صف وای میستن. خواهش کردیم ازشون که تشریف بیارن به خاطر وقت آنتن زنده که شبکه دو داره. من به نوبه خودم شاهد بودم که ایشون از همه آدمهایی که تو صف وایسته بودن، همه هموطنامون اجازه گرفتن و این ستودنی است. این نکته اخلاقی رو هم باید مطرح بکنیم. اما یک بحث بسیار مهم دیگر، یادتون هست که حضرت امام یک جمله بسیار تاریخی داشتن: آمریکا هیچ غلطی نمیتواند بکند. امروز هم رهبر انقلاب نکته تاریخی رو مطرح کردن، به درک که آمریکایی‌ها انتخابات ما رو قبول ندارن. در تو با این جمله بسیار دندان شکن حضرت آقا چه نظری داری؟ کلام رهبری که همیشه روی سر ما و روی چشم ماست و ما هم در همون مسیریم. منم خطاب به ملت ایران یک بیت از حافظ میخوانم و خطاب به آمریکایی‌ها که درباره انتخابات ما میخوان اظهار نظر کنن، قبول دارن یا ندارن. بنده از قول حافظ به اونا میگم: ای مدعی برو که مرا با تو کار نیست، احباب حاضرن به اعداد چه حاجت است. بله، چند تا تک جمله هم بپرسیم از آقای دکتر حداد عادل به خاطر شیوا بودن سخنشون. به هر حالشون استاد ادب فارسی هم هستن. ایران دلم به یاد تو در سینه میتپد. ایران شهید، شمع تاریخ، جوان ایرانی، سرمایه آینده و امید آینده، خانواده ایرانی، رکن جامعه ایرانی که باید محفوظ و محکم باقی بماند، جانباز ایرانی، مایه افتخار همه ما، آزاده ایرانی، یادآور 8 سال تلاش این ملت در راه استقلال و آزادی و جمهوری اسلامی، ایرانی، باعث افتخار، ایرانی بودن باعث افتخار. جمله آخرم این که شما چه انتظاری از جوان ایرانی، خانواده ایرانی و ملت ایران دارید؟ اونا باید بگن از ما چه انتظاری دارن، ولی من امیدوارم همه ما مسئولان و مردم قدر استقلال و آزادی و جمهوری اسلامی رو که به برکت انقلاب اسلامی و به برکت رهبری امام خمینی به ما داده شده بدانیم، پشت سر رهبری برای رسیدن به بهترین آرمان‌ها حرکت کنیم. دلم نمیاد باز هم این سوالو نپرسم. گفتم سوال آخری، ولی حالا که وقت آقای دکتر و شما ملت شریف ایران رو گرفتیم، اجازه بدین یکی دو تا سوال دیگه هم بپرسم. آقای دکتر، خیلی‌ها شما رو دوست داشتن و انتظار نداشتن که شما از انتخابات کناره‌گیری کنید و انصراف بدین. فکر نمی‌کنین که بعضی از علاقمندانتون رو دل سرد کردین، خدای ناکرده؟ اونا میدونن که ما باید از خیلی شیرینی‌های ظاهری بگذاریم برای مصلحت انقلاب. انقلاب اصله. ما خودمون رو باید برای انقلاب بخوایم. انقلاب نباید برای خودمون بخوایم. من به احساس چنین وظیفه‌ای کردم، به همون احساسی که آمدم با همون احساس کنار گرفتم. برنده انتخابات چه کسی است؟ ملت ایران. خیلی ممنون. یک بار دیگه این نکته رو بگم و خداحافظی بکنم از شما. هومن سوته عزیز هم در اینجا همکار من هستن که به وقتش برای شما برنامه‌های زنده خوبی رو در کنار بنده اجرا خواهند کرد. ولی یادمون نره، همونجور که حضرت امام رحمت الله علیه فرمودن آمریکا هیچ غلطی نمیتونه بکنه، امروز هم رهبر معظم انقلاب گفتن به درک که آمریکایی‌ها قبول ندارن یا هر چیز دیگری. یادمون نره ایران ما و ایرانی ما به همه دنیا ثابت میکنه به درک که قبول ندارید، ما برای ایرانمون جونمون هم میدیم. اتفاقا در قرعه کشی سوالای سیاسی این سوال به من افتاد که امام فرمودن آمریکا هیچ غلطی نمیتونه بکنه، نظر منو پرسیدن. یادتون هست در مناظره؟ بله، دقیقاً. اینم حسن اتفاق. خیلی ممنونم آقای دکتر، متشکرم.